امروز میخوام بهتون نشون بدم که چطوری من از 3 تا هوش مصنوعی مختلف استفاده کردم برای ساختن این بازی سه‌بعدی جذاب و چطور شما هم میتونید استفاده کنید. این ویدیو رو تا آخر ببینید چون آخر ویدیو براتون یک جایزه جذاب گذاشتم. اگه آماده اید شروع کنید. چند وقت قبل که کلاد فیبل 5 اومد، من خیلی ذوق زده بودم براش و از کلاد فیبل 5 استفاده کردم برای ساختن این بازی. این بازی در واقع تاور دیفنس گیم هستش که از آبجکت های سه‌بعدی توش زیاد استفاده شده، انیمیت شده همه این آبجکت ها و طراحی شده و خیلی جالبه که من خودم خیلی کار خاصی انجام ندادم و هر قسمتش رو یک هوش مصنوعی انجام داده و کم کم هرچی بریم جلوتر هر کدوم از این هوش مصنوعی ها رو معرفی میکنم و بهتون میگم چطوری میتونید ازش استفاده کنیم. قبل از اون یک نگاهی به بازی بندازیم. من میذارم روی حالت هارد و از اول شروع میکنم. یک مپ و سمت چپ یه سری دشمن در واقع یک سری موجودات خاصی حرکت میکنن و به سمت راست میرن و ما نباید بذاریم از این گیت رد بشن. برای همین میتونیم تو مسیرشون یه سری سلاح‌های مختلف بذاریم با توجه به پولی که داریم و نذاریم حرکت کنن. صداش رو هم روشن میکنیم و استارت ویو رو میزنیم و بعد اینا حرکت میکنم. این انیمیشن های جالبی داره و بعد من میتونم این اسلحه ها رو آپگرید کنم که زورشون بیشتر بشه یا اگر رد شدن اینجا هم یه سری اسلحه های دیگه بذارم که اینا بزنن. بازم میتونم اینا رو تقویت کنم، هم سرعت زدنشون تیر زدنشون بیشتر میشه هم توانایی هایی که دارن. و در کل بازی جذابیه. من که خیلی بهم خوش گذشت، هم تو پروسه ساختنش هم بازی کردن. خیلی جالبه همه این انیمیشن ها رو هوش مصنوعی انجام داده و تمام موومنت ها، چرخش ها، تیرایی که میزنن، صداهایی که داره استفاده میکنه همه رو هوش مصنوعی گذاشته. خب بریم سراغ این که چجوری تونستیم این گیم رو بسازیم. اول از همه من ایده اصلی رو به کلاد فیبل 5 دادم و گفتم یه همچین گیمی میخوام با این مشخصات، یه تاور دیفنس باشه و خیلی قسمتاش هم خودت درست کن و یه گیمی ساخت با یک سری آیتم های سه‌بعدی خیلی ضعیف و پیش و پا افتاد. خب من داشتم این ویدیو رو ادیت میکردم و یادم اومد که قسمتی که مرتبط با کدهای این بازی هست و نشون ندادم و خب خیلی میتونه جذابتر بشه که اون تیکه ها رو هم ببینیم. برای همین این قسمت رو جدا در حین ادیت کردن ویدیو گرفتم. همونطور که اول ویدیو گفتم من برای این بازی از فیبل 5 استفاده کردم و همون زمانی که فیبل 5 در دسترس بود همون موقع این تست رو انجام دادم. برای استفاده از حالا فیبل 5 یا اوپوس 4 و 8 کلا برای استفاده از کلاد کد من از اپ کلاد استفاده نمی کنم. یه نرم افزار دیگه هست به نام VS کد که این نرم افزار برای کد نویسی در واقع هستش. یک نرم افزاری که خب خیلی ها ازش استفاده میکنن و برای من این فضا راحت تره برای کار کردن. در واقع سمت چپ ما فایل و فولدر هایی که استفاده میکنیم رو داریم، وسط صفحه اون کدی که در واقع نوشته شده. حالا اینجا الان کد هستش، فایل دیگه هم داریم، میتونه مثلا توضیحات باشه، فایل MD باشه که یه سری متن داخلش هست و سمت راست ما در واقع چت کلاد رو داریم که در واقع برای اینکه این سیستم کار بکنه کلاد کد رو باید روی کامپیوترمون نصب کنیم و اینجا هم اون پلاگین یا اون افزونه کلاد کد رو اضافه کنیم و بعد به اکانتمون وصل میشه و میتونیم همینجا چت کنیم باهاش و تمام فایل ها و فولدر ها رو همینجا برامون میسازه. حالا اگه دوست داشتید توی ویدیو دیگه بیشتر در موردش صحبت میکنم. من ابتدای چت رو اینجا ندارم. در واقع من بهش گفتم یه بازی سه‌بعدی میخوام برام بسازی، به صورت تاور دیفنس باشه و همه کاراشو خودت انجام بده، هر ایده‌ای داری انجام بده و اون در واقع
بازی ابتدایی رو برای من ساختم. من خورده هی تقویتش کردم و ازش خواستم یه سری قسمتاشو عوض کنه به صورت چت و اینجا ازش خواستم که آیتمای سه‌بعدی، آبجکتای سه‌بعدی خودت نساز، پرامپت عکسشون رو برای من بنویس و من اینا رو عکساشو درست میکنم و بعد تبدیل میکنم به آیتم های سه‌بعدی که اینجا در واقع به نوعی برای هر قسمتی یا هر آیتمی که ما داریم پرامپتاشو برای من نوشته و من در ادامه نشون میدم که چجوری این آیتم ها رو جداگانه ساختم. ولی کلا قسمت کد نویسیش و ساخت کدها توسط فیبل 5 به همین شکل که میبینید من پرامپت های مختلفی هی نوشتم و هی تقویت کردیم و رفتیم جلو. یه سری از آبجکت هایی که خود کلاد ساخته رو من عوض نکردم. اگه داخل بازی بیایم این در واقع موجوداتی که میان اینا رو خود کلاد فیبل 5 ساخته، یا مثلا این پوکه های تیر که پرتاب میشه یا خود این بمب هایی که اینا دارن پرتاب میکنن اینا رو فیبل 5 ساخته. اگه من پلی بکنم تمام این موجوداتی که میبینید اینایی که میان اینا این مدل های سه‌بعدی رو خود کلاد درست کرده، یا این موجوداتی که پرواز میکنن یا این غول هایی که میان اینا همه رو خود کلاد ساخته. خب بریم سراغ ادامه ویدیو. با اون آیتم های سه‌بعدی بازی جذابی نمیشد، برای همین من رفتم سراغ هوش مصنوعی GPT Image 2. داخل اپ رنگی من هوش مصنوعی GPT Image 2 رو دارم. اگه دسترسی به رنگی ندارید از هر جای دیگه‌ای که میتونید هوش مصنوعی GPT Image 2 رو استفاده کنید مسئله نیست. فکر کنم داخل خود چت جی پی تی هم بشه ازش استفاده کرد. من از GPT Image 2 استفاده کردم به صورت با کوالیتی 2K. پرامپت هم رو اینجا نوشتم که یک فرض کنید یک گیمی داریم میسازیم و برای اون گیم یه سری سلاح میخوایم و سلاح‌های مختلف همونطور که می‌بینید اینجا برای من درست کرد برای لول‌های مختلف حتی، و من عکس‌هاش رو اینجوری آماده کردم برای مرحله بعدی. همونطور که می‌بینید اینا در واقع اون تاورها یا اون اسلحه‌های مختلفی هستش که ما داخل بازی داریم و قبلا ساختن اینا خیلی پیچیده بود. بعد از اینکه این عکس ها آماده شد با مدل های مختلف، من از یک هوش مصنوعی دیگه استفاده کردم به نام مشی AI و اگه بیایم اینجا داخل این قسمت این وبسایت مشی AI هستش. به صورت رایگان فکر میکنم نمیشد ازش استفاده کرد، برای همین من حالت پولیش رو تهیه کردم که فکر میکنم ماهی $10 بود یا برای شروع ماه اول $10 بود، بعد میشد $20 و حدود 2000 تا کردیت به من داد و برای ساختن هر مدل، هر آبجکت سه‌بعدی، هر آیتم سه‌بعدی حدود 20 تا کردیت از من میگرفت و روش استفادهشم خیلی ساده بود. من اینجا عکسایی که در واقع اینجا آماده کرده بودیم داخل رنگی توسط GPT Image 2، من این عکس ها رو اینجا آپلود کردم و تنظیمات رو همون حالت نرمال گذاشتم و از مشی شماره 6 استفاده کردم و بعد دکمه جنریت رو زدم و در مرحله اول این سلاح ها رو، این آیتم ها رو در واقع به این شکل آماده می کرد بدون رنگ و تکسچر و متریال. بعد از اینکه به این دست پیدا کردید روی این سه تا نقطه اگه کلیک کنید قسمت ادیت مدل، اینجا قسمت تکسچر هم هستش. تکسچر رو که بزنید عکسی که ازش استفاده کرده برای اینکه این مدل رو بسازه رو لود میکنه و شما اینجا میتونید دیگه همه چی رو دوباره تنظیم کنید و بعد دکمه تکسچر رو بزنید و بعد از این در واقع تکسچر و اون متریال رو هم به اون آیتمی که ساخته میده. همونطور که می‌بینید مثلا اینجا نور گذاشته براش، متریال رو خیلی جذاب ترش کرده، رنگا و همه تکسچرهایی که توی عکس ما بوده همه رو داده و جاهایی هم که تو عکس دیده نمی‌شده رو هم سعی کرده حدس بزنه بر اساس عکسی که ما بهش دادیم، چون تو عکسی که ما دادیم که این قسمت‌ها کامل نبود. اگه عکس این آیتم رو پیدا کنیم فکر می‌کنم این باشه. این پشت این در واقع آیتم، پشت این تاور که دیده نمیشه، برای همین این قسمت‌ها رو خودش حدس زده دیگه چه جوری بسازه. بعد از اینکه این آیتم آماده شد روی این سه تا نقطه کلیک کنید و روی دانلود بزنید و فرمتش همین GLB باشه خوبه.
GLB رو بزنید و دانلود کنید. سایزش هم اصلا مهم نیست. بعد که دانلود شد همون فایل GLB به علاوه عکسش رو من به هوش مصنوعی فیبل کلاد فیبل 5 دادم که حالا الان اون در دسترس نیست همین لحظه که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم، ولی هر هوش مصنوعی دیگه ای بود اصلا مسئله ای نیست و این کار رو براتون انجام میده، حالا با کیفیت های متفاوت. کلاد حجم اون آیتم سه‌بعدی رو بر من خیلی کمترش کرد و بعد ازش استفاده کرد داخل خود بازی و خودش انیمیت کرد. این قسمت خیلی جالبش بود. الان من این رو آپگرید کنم، این میشه همین چیزی که ما الان توی مشی دیدیمش و این اتفاقی که اینجا میفته، انیمیشنی که اینجا میبینیم، بذار من اینو شروع کنم. انیمیشنی که اینجا میبینید، این لوله ها در واقع دارن میچرخن، یه سری پوکه ها پرت میشن بیرون. همه این انیمیشن ها رو کلاد ساخت. من فقط بهش توضیح دادم که چی میخوام. یا مثلا اینجا یه دقت کنین، پایه این تفنگ ثابته اما بالاش میچرخه. میبینید پایش ثابته اما بالاش چرخش داره. همه این کارا رو خود کلاد خودش انجام داده. حتی من میتونم یک تنظیمی براش گذاشتیم که یه سری از این تاورها رو با هم ترکیب کنیم وقتی به لول 3 میرسن. الان هم در واقع اون تیرا رو میزنه، هم به صورت یخی شده. در کل چیز جالبیه. میشه خیلی چیزای جذابی باش درست کرد. حالا من باش بازی درست کردم، شما میتونید ازش استفاده کنید برای درست کردن خیلی چیزای دیگه. در کل میخواستم داخل این ویدیو بهتون نشون بدم که چطوری میشه از ترکیب این سه تا هوش مصنوعی GPT Image 2 مشی AI و کلاد یه بازی خیلی جذاب درست کرد و شاید اینو بتونید یه جایی پخشش کنید و ازش درآمد خوبی هم داشته باشید. خب بریم سراغ جایزه‌ای که اول ویدیو گفتم. ما آخر هر هفته از کامنت های برتر یک نفر رو به صورت شانسی انتخاب میکنیم و براش به عنوان هدیه 1 ماه اشتراک پرو کلاد رو ارسال میکنیم. امیدواریم هرچی جلوتر میره تعداد سابسکرایبرها که بیشتر بشه، ما هم سعی کنیم و بتونیم تعداد برنده ها رو بیشتر کنیم. اما فعلا آخر هر هفته از طریق پست یوتیوب اعلام میکنیم که برنده این هفته چه کسی بوده. برای همین حتما فراموش نکنید اگه چنل رو سابسکرایب نکنید سابسکرایب کنید و زنگوله هم روشن کنید روی حالت تمام نوتیفیکیشن ها که پست هم که میذاریم مطلع بشید و اگر شما برنده بودید حتما بتونید جایزه رو دریافت کنید. پس فراموش نکنید ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و سابسکرایب کنید. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید و داخل ویدیو بعدی خیلی زود میبینمتون.